به نام خدا. سلام، امیدوارم سلامت باشید. من پویا ایماندار هستم، مدیر پروژه پلی پاد، و در این فرصت کوتاه میخوام در مورد دورنمای صنعت بازی با شما بزرگواران صحبتی داشته باشم. من از سال 87 در صنعت بازی در ایران و خارج از ایران فعالیت داشتم. در ایران با شرکت دانش بنیان بازی پرداز به عنوان مدیر عامل شرکت و لیدر تیم حضور داشتم و عمده فعالیت من چه در داخل و چه در خارج در بخش توسعه تکنولوژی بازی بوده. توسعه موتور بازی، برنامه‌نویسی روی کارت گرافیک و فکر میکنم از سال 2013 مایکروسافت پارتنر شدم. در بازه زمانی 2013 تا 2015 در همین زمینه، یعنی در زمینه برنامه‌نویسی کارت گرافیک، برای انتشارات پکت انگلستان کتاب‌هایی رو منتشر کردم که توسط همین انتشارات در سرتاسر دنیا این کتاب‌ها منتشر شده. از سال 1397 این افتخار داشتم که در شرکت دانش بنیان فناب پروژه پلی پاد رو شروع بکنم و استارت بزنم و در حال حاضر مدیر پروژه پلی پاد هستم. شرکت فناب یکی از برترین شرکت‌های حوزه ICT در خاورمیانه هست که ذیل گروه مالی پاسارگاد فعالیت میکنه. تقریباً 17 سال پیش، شاید حالا بیشتر، یک سری دستگاه‌هایی به نام MP3 پلیر که فکر میکنم شما باش آشنا هستین در بین نسل جوان جامعه خیلی محبوب شده بود. دستگاه‌هایی که قابلیت ذخیره موسیقی رو داشتن و این امکان رو به ما میدادن که هر جایی که میخوایم به موسیقی مورد علاقه‌مون گوش بدیم. این دستگاه‌ها شارژ میشدن و این امکان رو به ما میدادن که موسیقی مورد علاقه‌مون رو همراه خودمون داشته باشیم و بهشون گوش بکنیم. در ابتدا سایز این دستگاه خیلی بزرگ بود و میزان مموری که در اختیار کاربر قرار میدادش خیلی کم بودش. خاطرم هستش از 8 مگ شروع میشد، 16 مگ، 64 مگ، و در طول توسعه این دستگاه ها، یعنی در سالهای مختلفی که شرکت های توسعه دهنده روش کار میکردن، تمام تلاششون این بود که سایز دستگاه کوچیک بشه و میزان حافظه دستگاه بیشتر بشه. خب فرض رو بگیریم که یک MP3 پلیر 64 مگی ما اگه داشته باشیم، متوسط اندازه یک فایل MP3 یه چیزی نزدیک تقریبا 5 مگ بود. پس طبیعتا تعداد موسیقی هایی که ما میتونستیم در این MP3 پلیر داشته باشیم همراه خودمون تعداد خیلی کمی بود و خیلی محدود بود. خب پس نیاز بود که هر از چندی ما این سلکشن رو تغییر بدیم به کامپیوترمون که میرسیم یا به جایی که میرسیم که میتونیم مثلا این دیتا رو چنج بکنیم، دیتا رو تغییر بدیم. و عملاً علیرغم این که خیلی محبوب بود ولی خب یه محدودیتایی داشت و اون محدودیتش رو من خدمتتون عرض کردم که بیشتر برمیگشت به همون سایز مموری. توی اون بره گوشی‌های موبایل همچنان تنها راه ارتباطی رو برای ما ایجاد می‌کردن و در واقع اسمارت فون نبودن، گوشی هوشمند نبودن. چندی که گذشت گوشی‌های هوشمند اومدن، یعنی هنوز سیستم عامل اندروید نیامده بود، سیستم عامل فکر کنم سیمبیان بودش، ولی خب این امکان پخش MP3 یا امکان پخش ویدیو رو به ما میدادن و خب کم کم شاهد این بودیم که MP3 پلیرها کم رنگ شدن و اکثر افراد موسیقی مورد علاقهشون رو روی گوشی موبایلشون گوش میکردن در واقع. خب باز اینجا هم یک سری محدودیت‌ها بود و همون محدودیت در واقع همون محدودیت MP3 پلیر بود، یعنی سایز حافظه کاملا محدود بودش. خب با گذشت زمان گوشی‌ها سایز حافظه‌شون بیشتر شد، اما از یک جای شاهد اون بودیم که این سایز حافظه دیگه ثابت موند و در واقع ما همچنان داریم می‌بینیم که آیفون داره با یک سایز 256 64 وارد بازار میشه و این سایز دیگه سایز گوشی افزایش پیدا نمی‌کنه و دورنمای صنعت به سمتی رفت
که بحث ذخیره ابری رو ایجاد بکنن. در واقع بحث کلاود به وجود اومد و ما شاهد این بودیم که سرویس هایی به وجود اومدن که این سرویس ها این امکان رو میدادن به تمامی کاربران که موسیقی های دلخواهشون رو تو فضای ابری ذخیره بکنن و خب این فضا رو در واقع در اختیار کاربران قرار میدادن و خب یه سرویس هایی مانند ساوند کلاود و غیره وارد بازار شدن که در واقع بحث ذخیره لوکال موسیقی رو به کلی کنار گذاشتن. یعنی در واقع ما دیگه روی گوشی موبایلمون شاهد این نیستیم که یک لیستی از موسیقی ها رو توی گوشیمون ذخیره بکنیم. در واقع تو فضای ابریمون ذخیره کردیم و میتونیم این پلیلیستمون رو تغییر بدیم و مدام چنجشون بکنیم و مدام تغییرشون بدیم. خب با ورود بحث کلاود این اتفاق برای موسیقی و همچنین برای فیلم هم افتاد و الان کم کم شاهد این هستیم که سرویس های الان وجود دارن که سرویس های ابری موسیقی و فیلم هستن و این امکان رو به کاربر میدن که دسترسی به پلیلیست خودشون توی فضای ابری داشته باشن. تقریبا 8 سال پیش من یک تبلتی داشتم، تبلت انویدیا شیلد، که روی انویدیا شیلد من تجربه جیفورس ناو انجام دادم. اون موقع روی اون تبلت فقط قابل بازی بود، روی دیوایس های اندرویدی دیگه این امکان نبود و من تونستم خیلی راحت با گرفتن سابسکریپشنی از انویدیا بازی بتمن رو روی اینترنت خیلی راحت روی تبلت بازی بکنم و خیلی برام جالب بود که سیستم کلاود برای گیم هم داره به وجود بیاد و خب در اون برهه تنها توسعه دهنده های این سیستم کلاود انویدیا بود و چند تا شرکت دیگه مثل سونی با پروژه پلی استیشن ناو. خب پیشبینی من این بود که واقعا صنعت بازی همون رفتاری که برای صنعت موسیقی و صنعت تقریبا میشه گفت صنعت ویدیو یا صنعت فیلم براش اتفاق افتاده، در یک زمان این اتفاق برای صنعت گیم هم میفته. یعنی اگر بخوایم صنعت گیم رو از سال 1990 با هم دیگه بررسی بکنیم، تقریبا میشه گفت از سال 1972 اولین نسل کنسول های بازی به وجود اومدن و تا سال 1980 این نسل وجود داشتش و نسل دوم از سال 1975 شروع شد تا 1992 و هزینه تهیه کنسول های بازی اون موقع $189 بود. کم کم شاهد این هستیم که این هزینه رو به افزایشه. یعنی ما تو دهه 90 رفتیم بین $200 تا $300 برای تهیه کنسول بازی و در دهه‌های بعدی ما رسیدیم به عددی نزدیک $500. این شرایط برای صنعت کنسول بود و برای پی سی پلیر ها شاهد این هستیم که الان تکنولوژی RTX وقتی وارد شده، در واقع توی تکنولوژی RTX ریال تایم ری تریسینگ داریم و اکثر دیولپر ها و اکثر انجین ها دیگه شروع کردن که سویچ بکنن روی نسل جدید و تهیه یک کارت گرافیکی که RTX رو ساپورت بکنه و پشتیبانی بکنه نزدیک تقریبا $999 هزینه برای کاربر داره. خب شرایط ایران متفاوت از شرایط خارج از کشوره. وضعیت دلار و نوسان قیمت دلار شرایط رو برای گیمرهای ایرانی واقعا سخت کرده. من خاطرم هستش که در یادم اولین ایکس باکس 360 رو که من تهیه کردم با قیمت 250,000 تومان تهیه کردم و خاطرم هستش که اون ایکس باکس ها از اون دسته از ایکس باکس هایی بودش که 3 چراغه میشد و بعد یک مدتی این ایکس باکس خراب میشد و خب بعد یکی دیگه تهیه میکرد یا بعد میدادی تعمیرش میکردن. ولی خب الان تهیه کنسول برای یک گیمر تقریبا میشه گفته 4 میلیون 5 میلیون هزینه میبره با توجه به نرخ دلار امروز و کنسول های نسل بعد هم که میخوان وارد بشن هزینه
فکر میکنم 9 میلیونی 8 میلیونی دیگه، من نمیدونم واقعا قیمت دلار به چه سمتی میخواد بره، ولی واقعا رابطه مستقیم با قیمت دلار داره. دلاری که الان فکر میکنم 14-15 تومن هست، شاید بیشتر شاید کمتر. و ما داریم به یک سمتی میریم ناخواسته تو صنعت بازی که دیولپرهای بازی دارن در واقع در حال توسعه بهترین کیفیت روی کنسول‌های نسل جدید هستن و از طرفی اگر ما بخوایم یک پی سی تهیه بکنیم که روی پی سی بتونیم بازی بکنیم، هزینه تقریبا $999 فقط برای تهیه کارت گرافیکمون هستش. یعنی طبیعتا هزینه تهیه یک پی سی گیمینگ برای کاربر امروزی چند ده میلیون تومان هستش. با توجه به شرایط اقتصادی ما توی صنعت بازی داریم به سمتی میریم که بخش عمده‌ای از گیمرهای ما امکان تهیه و بروز کردن سیستم‌های خودشون رو ندارن. یعنی تهیه کارت‌های گرافیکی، تهیه کنسول‌هایی که نهایتاً 3 تا 4 سال طول عمر دارن و دوباره باید رینیو بشن، دوباره باید تغییر بکنن، دوباره باید نسل بعدیشون رو تهیه بکنیم، برای یک بخش زیادی از جامعه ما واقعا الان سخت شده با توجه به این شرایط اقتصادی که داریم و با توجه به رقمی که برای در واقع قیمت دلار وجود داره. و خب این یکی از بزرگترین چالش‌های صنعت بازی ایران هستش و پیش بینی در واقع میشد که تو این شرایط اقتصادی و همچنین در خارج از کشور، تو شرایطی که در خارج از کشور سخت افزارهای بازی همینطور داره پیشرفت میکنه، خواه یا ناخواه تکنولوژی کلاود گیمینگ ظهور بکنه. خب متاسفانه شیوع ویروس کرونا باعث شدش که انسان‌ها واقعا در شرایط قرنطینه قرار بگیرن و راه ارتباطی انسان‌ها به نوعی باید تقویت بشه و این اتفاق در ایران با تغییر تکنولوژی ADSL به VDSL داره میفته. یعنی ما انتظار این رو داریم که طی 1 یا 2 سال آینده ارتباط اینترنتی ایران قوی تر بشه و در خارج از ایران هم انتظار این رو داریم که خیلی زودتر از موعدی که فکرشو میکردیم تکنولوژی 5G برسه. خب با اومدن تکنولوژی 5G و با رسیدن اینترنت های پرسرعت، خب به هر حال شما با تکنولوژی 5G میتونید یک فیلم چند گیگی رو در عرض چند ثانیه دانلود بکنید و طبیعتا این تکنولوژی میتونه یک ستون بسیار قوی برای بهبود صنعت گیم باشه. یعنی در واقع بهبود صنعت کلاود گیمینگ باشه. ما تو صنعت کلاود گیمینگ یا در واقع توی حالا مثال میزنم در خود پلی پاد ساختاری رو ایجاد کردیم که کاربر نیازی به داشتن سخت افزار خاصی برای بازی کردن نداشته باشه. یعنی وجود اینترنت پرسرعت این امکان رو به شما میده که بازی شما، اون بازی که مورد علاقتون هستش، روی گوشی موبایلتون یا مثلا روی مرورگر کامپیوترتون یا حتی یک کامپیوتر قدیمی یا یک لپتاپ قدیمی که حتی کارت گرافیک نداره اون بازی براتون اجرا بشه. اگر الان وارد پلی پاد بشین شما میبینید که بازی‌های مختلفی نظیر بتلفیلد بی، نظیر راکت لیگ یا بازی‌های مختلف یا رینبو سیکس یا فیفا یا پس، این بازی‌ها در داخل پلی پاد برای شما قرار گرفته و شما میتونید به صورت رایگان این بازی‌ها رو روی گوشی موبایلتون، روی حتی تلویزیونتون، روی هر دستگاهی که به اینترنت وصل بشه میتونید بازی بکنید و تنها دغدغه شما داشتن اینترنت پرسرعت. در زمانی که من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم ما در آخرین آپدیت اون امکان رو برای کاربر ایجاد کردیم که حتی با اینترنت خیلی ضعیف‌تر هم بتونه پلی پاد رو اجرا بکنه و در واقع به نوعی امکان بازی رو برای قشر زیادی از کاربران میسر کردیم، افرادی که اینترنت حتی ضعیفی دارن و فقط نیاز هستش که به هر حال روی کیفیت پایین‌تر بازی بکنن، یعنی استریمی که دارن ایجاد میشه براشون
روی کیفیت 720p نیازی نیست حتما بازی بکنن، روی کیفیتی بین 360p تا 480p بدون لگ میتونن بازی بکنن با این آپدیت جدیدی که ما ارائه کردیم. خب به هر حال ما توی 1 سال گذشته پلی پاد رو سعی کردیم با هر آپدیت بهبود بدیم و میشه گفت پلی پاد وقتی از سال 1397 فکر میکنم دیما 1397 رونمایی شد، تو اون برهه تکنولوژی گوگل استادیا یا برند گوگل استادیا یا مایکروسافت اکس کلاود هنوز نیامده بود و برای اولین بار سعی کردیم تو صنعت گیم یک کاری رو بکنیم همزمان با انقلابی که تو خارج از کشور داره توی صنعت گیم میافته، ما همین انقلاب رو تو داخل ایران توی صنعت گیم ایران ایجاد بکنیم. ما تو ابتدای کارمون امکان بازی روی اینترنت رو روی پلی پاد رو ایجاد کرده بودیم و خب توی اون برهه یعنی سال 97 هنوز گوگل استادیا نیامده بود و خب به هر حال ورود گوگل استادیا، ورود پروژه استادیا که ابتدا با نام پروژه یتی بودش، باعث شد که ما مطمئن بشیم که راهی که داریم میایم واقعا راهی درستی هستش. ببینید توی بازار گیم، خصوصا بازار گیم ایران، ما یک پتانسیل خیلی بالایی از گیمرها رو داریم که این گیمرها علاقه به بازی دارن، علاقه دارن توی تورنمنت های بازی شرکت بکنن، اما امکان دسترسی به کنسول های بازی رو ندارن یا امکان دسترسی به تهیه یک سیستم گیمینگ بالا رو ندارن. ما تو پلی پاد سعی کردیم این امکان رو ایجاد بکنیم که کاربر ما نیازی به هیچ سخت افزار خاصی نداشته باشه و تمامی آن فیچرها و تمامی آن امکاناتی که یک گیمر نیاز داره رو داریم در داخل پلی پاد براش ایجاد میکنیم. اینکه بازی شما وقتی داره اجرا میشه برای دیگران داره پخش زنده میشه و شما میتونید در داخل پخش زنده بازی دیگران رو ببینید. اینکه شما میتونید در داخل پلی پاد لیگ بسازید، با افراد دیگه بازی بکنید، به عنوان مثال لیگ فیفا 19 بسازید و داخل اون لیگ با دوستان خودتون بازی بکنید و خب به هر حال چیزی که در داخل پلی پاد ما از ابتدا متصور شدیم پیاده سازی یک پلتفرم بازی برای راه اندازی ای اسپورت در کشور هستش. اما پلی پاد در واقع چه کمکی میتونه به توسعه دهنده‌های بازی در ایران بکنه؟ ببینید طبیعتاً ما محدودیت‌هایی برای توسعه بازی روی گوشی‌های موبایل داریم. یعنی یک دیولپر نیاز داره که واقعاً بازی که داره توسعه میده رو با تمامی گوشی‌های مختلف که حالا کامپتیبل هستش با اون API گرافیکی که داره لانچ میکنه اینتگریت بکنه، یک پارچه بکنه و به نوعی یک هزینه توسعه برای دیولپر وجود داره که این هزینه توسعه میتونه روی پلی پاد به حداقل برسه. ما وقتی یک بازی رو برای کنسول پلی پاد توسعه میدیم در واقع این انتظار رو باید داشته باشیم که بازی ما با حداقل ترین شرایط روی تمامی دیوایس ها، روی تمامی دستگاه ها قابل اجرا باشه. یعنی اصلا دیگه نباید درگیر این باشیم که خب حالا چجوری میتونیم بازیمون رو برای تلویزیون توسعه بدیم، چجوری میتونیم برای پی سی توسعه بدیم، یا چجوری میتونیم برای گوشی آیفون یا گوشی اندروید یا مثلا روی گوشی که مثلا ولکان رو ساپورت میکنه یا نمیکنه توسعه بدیم. در واقع شما هیچ دغدغه‌ای تو این قسمت ندارید، فقط کافیه که اینتگریت بشید با زیرساخت پلی پاد و پلی پاد تمامی امکانات رو از طریق استیکی که داره، تمامی امکانات بک اندش رو در اختیار شما قرار میده تا بازی شما لانچ بشه و شما در واقع تمامی دغدغه‌تون باید توسعه بازیتون در سمت کلاینت باشه. بازی شما علاوه بر این که میتونه روی پی سی لانچ بشه، این امکانه داره که همون بازی بدون هیچ تغییری روی گوشی‌های موبایل هم لانچ بشه، روی تلویزیون هم لانچ بشه و شما عملاً هزینه توسعه بازیتون واقعاً کمتر میشه. در پلی پاد تمامی امکاناتی نظیر لیدر بوردینگ، مچ میکینگ، پیاده سازی لیگ و غیره در اختیار شما از طریق استیکرش قرار میگیره. فقط کافیه که به گیتاب پلی پاد سر بزنید و اونجا
SDK پلی پاد رو بررسی بکنید که این امکانات رو به شما میده که بازی خودتون رو به راحتی با پلی پاد اینتگریت بکنید و روی پلتفرم پلی پاد قرار بدید و لانچش بکنید. یک نکته جالب این هست که در واقع تو پلی پاد تمامی بازی‌ها تحت لن دارن اجرا میشن، یعنی شما تأخیر حداقلی دارید برای اجرای بازی در حالت شبکه و تمامی دغدغه مربوط به استریم رو خود پلی پاد داره برای شما هندل میکنه. یکی از دغدغه‌های ساخت بازی ای اسپورتی چیت توی بازی ای اسپورتی هستش. یعنی در واقع شرکت‌های منحصراً روی این مسئله دارن کار میکنن که بتونن چیت رو مهار بکنن و نذارن کسی تقلب بکنه توی بازی‌های ای اسپورتی. خب مسئله که الان واقعا به راحتی توی پلی پاد حل شده همین بحث هستش. یعنی عملاً توی پلی پاد هیچ سورسی در اختیار کاربر قرار نمیگیره، همه بازی روی استریم ریل تایم داره ارسال میشه و نه دیولپر نه کاربر یا گیمر درگیر آپدیت دادن برای بازیشون نمیشن. و خب با توجه به اینکه بازی شما روی یک جی پی یو فارم کاملا مشخصی و استانداردی داره اجرا میشه، از این رو هست که من به پلی پاد میگم کنسول بازی ابری. به خاطر همین خیلی از باگ های سمت دیولپر حذف میشه. دیولپر نیاز نداره که یک بازی بسازی که روی تمامی سخت افزارهایی که ممکنه کاربر ازش استفاده بکنه قابل اجرا باشه. فقط کافیه که بازیش روی جی پی یو فارم پلی پاد به بهترین نحو ممکن اجرا بشه. Over 70 startups on stage from all over the world and various sectors. The mission: get a place on Luxembourg's biggest startup acceleration program. پلی پاد در سال گذشته در رویداد فیت فور استارت شرکت کرد. این رویداد هر سال توسط کشور لوکزامبورگ برگزار میشه و به شناسایی استارتاپ های برتر میپردازه تا ازشون حمایت بکنه. ما تونستیم از بین 366 پروژه‌ای که توی این رویداد شرکت کرده بودن به عنوان برترین ها به مرحله نهایی راه پیدا بکنیم و امیدواریم که اگر در مرحله نهایی هم بتونیم موفق باشیم نسخه بین المللی پلی پاد هم منتشر بکنیم. توی یک سال گذشته با حمایت بانک پاسارگاد و همت بچه‌های فناپی تونستیم پلی پاد رو به اون نقطه‌ای که باید برسونیم. همچنان راه درازی داریم، باید قابلیت‌های زیادی در پلی پاد اضافه بشه که تمامی آنچه که یک بازی ساز یا یک گیمر نیاز داره رو ما در قالب یک پکیج تو پلی پاد ارائه بکنیم. امیدواریم که حمایت صنعت گیم ایران رو داشته باشیم، چرا که ما تمامی تلاشمون تو پلی پاد اطلاع صنعت گیم ایران هستش تا بتونیم یک زیرساخت مناسبی برای تمامی بازیسازان، برای تمامی گیمرها ایجاد بکنیم تا همه به راحتی بتونن بازی بکنن و در واقع دغدغه تهیه سخت افزار از سمت کاربر حذف بکنیم و به نوعی دغدغه نبود یک بازار توزیع بازی هم در بین بازیسازان از بین ببریم. خیلی متشکرم از اینکه این ویدیو رو تماشا کردید و امیدوارم که سلامت باشید. خدا حافظ.